جولی بیا. اون داره میاد ببین مانده. ببین سلامه. جولی بیا بیا بیا. بیا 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 بیا. جولی بیا جولی بیا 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 بیا. بیا بیا بیا. بیا. بیا بیا. بیا ده جولی. بیا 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 بیا. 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 بیا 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 بیا. بیا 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 بیا. بیا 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 بیا. بیا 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 بیا. جولی بیا بیا. بیا ده. جولی بیا بیا. بیا. بیا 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 بیا. Babsi, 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 babsi. Babs, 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 babs. Babs, babs, babs. Babsi تو. babsi تو. babsi تو مکان. جولی؟ بیایید. دوستان این بند این آقای مهندس که من بستم. این چاله رو نگاه کن عقبش. این چاله اگر اینجا تا آمد رسیده بود هیچ آبی اینجا نمونده بود. هیچ آبی. من آمدم اینه بستم. ارتفاعش همینه. من تو سنگ ریختم. تک تنهایی یعنی با هزینه خودم. هیچ ارگانی به ما کمک نکرده. همین بند آمده یک توماری نوشته آقا رودخانه را بسته. چطور فلان. که درباره این پشتیبان ما باشید یعنی مثلا درباره این بنده مثلا سازمان آب چیزی بگو این آقا با بستیم برای گاندوها بستن نه برای کشاورزی کاری چیزی. بنده با خودم از دست دادم به خاطر این گاندوها. فهمیدی اونا که بالا پایین میبندن شما جلو اونا رو هیچی نمیگی شما. اینم کار شما رو که خراب نکرده مثلا. هیچ ضرری که به شما نداده یعنی. نه خیر. این رودخانه لاروبی میاد مثلا سازمان آب باید این بوته و اینا رو باید بلند بکنه لاروبی بکنه که یعنی آب گشادتر بشه. اون کار شما انجام بده. آقا بند بستی رسوب میاره چون رسوب قبلا آورده شما چرا جلوشون پاک نکردی اینه. خیلی از من میپرسن آقا گاندوها را اینا وقتی که تلفات میشه چه کار میکنه. گفتم محیط زیست لودر میاره چاله میدینه اون فورا میگیره دفن میکنه. چرا پوستش نمیدونی؟ گفتم همین صحبتی که شما کردی جرمه. جریمه داره که چرا پوستش نکردی. گفتم وقتی که ما پوست اینا بکنه همه مردم شروع میکنن اونا میکشن پوستاشون میزنن. این حرف زدی حرف جرمه. آقا کسی آمده که از شما بچه‌شون بخره گفته همین خریدن اسم بردی جرمه جریمه داره. آقای فرماندار شکری آمده بود گفت آقا شجره من همه اداره جات را میارم تو حیاط خونه شما استخر درست میکنم. شما گاندوها رو بیار اینجا پرورش بده چیز بکنه بفروش. گفتم من هیچ کاری هیچ وقت نمیکنم. برای چه؟ گفتم بزرگای ما به ما گفته که گاندو برکت آبه. کسی که گاندو رو بزنه بکشه آب خشک میشه. گفتم این جلو ما شده. بعد از انقلاب اصل آذر همه مردم اصل داشتن گاندوها را زدن کشتن که گلوله ما به گاندو میخوره یا نه. ذخیره رودخانه کلا رفت. اقلیم عوض شد. گفتم اینجا که من استقبال درست میکنم من این کارا میکنم همه مردم شروع میکنن این کارا میکنن نسل اینا منقرض میشه. گفتم نه خیر من همچین پولی نمیخوام. همین کاری که انجام میدن این کار برای من خوبه. آفرین آفرین. واقعا یه حرفی که شما میزنی خودش کتابه آقای شجره. دست شما در نکنه جان. من دست شما. واقعا میگم حفظ زیستگاه این حرفی که شما داری میزنی
شاید 5 سال تو دانشگاه کسی درس بخونه به آخرش به حرف شما میرسه که دست مدن که بله حفظ حیات وحش فقط اون گونه نیست که باید زیستگاهش حفظ بشه. بله یعنی باید ما زیستگاهش حفظ بکنیم که تو طبیعت خودش زندگی بکنه. خودش نه اینکه زندگی بکنه. بعضی از آقایون میگن که اینا رو ببرید آفرین. داخل خونه هاتون نگهداری کنید، داخل باغ وحش نگهداری کنید. نه اون دیگه خیر. حیات وحش نیست، اون دیگه نه. ارزش خودش رو از دست میده. درود بر شما. آمین. بعدن خیلی به من گفتن آقا شجره اینا رو میشه برد داخل خونه، چرا بچه کوچک باش ما آشنا نیستن؟ گفتن اینا که با من آشنا شدن مجبور بودن، غذا نداشتن، اگر اینطوری با آدم آشنا نمیشه. اولا حوصله میخواد. کی حوصله میکشه شب ساعت 10 و 11 بره داخل رودخانه بگرده؟ گفتم ما اگه گاندو رو بیاریم داخل خونه اونجا مثلا بزرگش کنیم، بعدا نمیتونه غذا خودش رو پیدا بکنه. این باید مادر بهش آموزش بده، از بغل مادر بزرگ بشه دیگه میتونه که زندگی خودش رو ادامه بده. وقتی که ما بیاریم داخل خونه اینا رو بزرگ بکنیم بعدا ولش میکنیم نمیشه زندگی خودش رو ادامه بده، بعدا از گرسنگی میمیره، یعنی تجربه نداره. گفتن نه این کار ما نمیکنیم مثلا. نه خیر. Paps. Bia Julie, bia. Papsam da. Julie. ولی بنده خیلی خیلی خوشحال هستم آقا رئیس از بچه شهرستانی که واقعا میاند اینجا که از چون دارن میپرسن قدر اینا رو میفهمن، کمک میکنن. یعنی فهمیدی؟ خیلی مثلا همین فریزری که شما به من داده بودی که بچه نظر طبیعت، بعدا اینا که تعدادشون به 26 تا رسید، گوش مثل که این فریزر جواب نداد. بعدا یک خانمی آمده بود بادید، اسم خانم نرگس بود، اسم شوهرش حشمت، جانباز بود، پاش قطع بود. خانم نرگس با دخترشون هم دامپزشک بودن، 2 تا دختر بودن. آمدن اینجا ما بادید کردیم گاندو اینا. من بهش گفتم این فریزر کوچکی جواب نمیده، من نیاز دیگه فریزری دارم 330 لیتری. گفت قیمتش چقدره؟ گفتم باید بپرسم. پرسیدم، گفت 6,700. من بهش زنگ دادم 6 تومن برای من فرستاد، 700 تومن خود کردم فریزر خریدم، حالا راحت هستم. ببین به یک کلمه حرف فوراً رفت اون کار مال ما رو انجام داد. خانمی بود یعنی بچه‌های شهرستانی خیلی واقعا خوب قدرشون میده. اونا که میان اینجا بغل ما میشینن صحبت میکنن، بنده به خودم انرژی میگیرن از حرفاشون. واقعا قدر اینا رو میفهمن. میان به من بغل میکنن آقا شجره یعنی شما چطوری این کار را ادامه دادی؟ گفتم اون که دیگه خودتون میفهمه عشق. یعنی گفتم من نفهمیده که شما اینا را دوست داری. منظور من این بوده که اینا منقرض نشون. بعدا دیدن که شما اینا را دوست داری دیگه. من مثلا گوشتا میره تکه میکنم، من اگر بریزم جلوشون خودشون میخونن، به بزرگا را نمیگذارن. من اینا را تکه میکنم، به همهشون لقمه میدم. یکی هم که تکه میکنه شما بفهمید چطور حرکت میکنه. اگر من یک پرنده را مثلا مرغ بیاندازم، اون میگه تو دهنش میکنه میره تو آب، بر نمیگرده. ولی اینجا مثل که من دارم بازی میکنم که شما میبینید چطور حرکت میکنه، دست پاشون چطور میخوره، دهان و دندان و چشم اینا رو به شما تعریف میکنم. یعنی و از این کار ما هم خیلی خوشحال شدن. یعنی خیلی خوشحال شدن. بله لطفا بریم حالا اون بند نگاه کنیم. راستی اینجا ببینید، نگاه کنه که یکی خوابیده بود اینجا. بیا اینجا آقا رئیس. اوه سمتری اونجا خوابیده. سمتریه. بزرگ 3 متره. 3 متره. سمتریه. چند سالشه؟ این نمیشه گفت چند ساله. این با همین سن سالگی با من آشنا شده. یعنی که سانچه را از شما میپرسن که دندان نداره، دندان شکسته. 2 تا ما دارم که دندان ندارم.
اون ماده بیرون تازه دندانشون رشد میکنه. آیا اینا که دندانشون بشکنن دندان تازه جدید دوباره رشد میکنه؟ ولی من دارم یکی میبینم که مثل دندان کوچولو داره رشد میکنه، یکی که داره ماده خیلی هم نرمه همینجا هست. و میفهمی بعضی تو اینا خیلی حسود و ضدی هستن، خیلی حسود و ضدی هستن. من یکی دارم ماده که من داشتم که غذا داده، همون جولی که میگن دمش بریدن، اون آمد جلوش اینجا جلو من، اول که جفتگیری کردن اونا میشناسن، یعنی آمد هر دوتا سر خودشون میبرن بالا مثل شتر میگم، بعدا دیدن نر آمد رفت بالای اون خوابید ماده، دست خوش انداخت حتی بالا شانه، بالاش خوابید، بعد دم خوش کج کرد بر زیر شکمش، بعدا رفتن زیر آب که میچسبن دابان خود اینطوری بازی میکنن، یعنی 10 دقیقه ربع ساعت همینطوری. بله. بعدا ما داشتن غذا میدادن، دیدم همون ماده، یعنی اون 5-6 ساله ولی خیلی ضدی ماده، اون نر آمد باور کن خوش عقب کشید 10-15 متر بغل نگاه کرد شبه، یک دفعه دیدن دسته خوش رو انداخت رو زمین، سرش خوش بارده یک غاره کشید خوش انداخت تو آب، از ضد که برای چه به این غذا میدی. دفعه دیگر روز ما داشتیم اینجا غذا میدادیم، همون آمد ای رفت داخل آب، دور خورد مثل دایره، دور خورد که برای چه به اون غذا میدی. اینا رو تک تک میشناسی؟ بله آخه خیلی شبیه اند. حالا ما بله. که بی تجربه نمیشه چطوری این چه نشانه ای چه علامتی؟ والا میبینن، یعنی بعضی هاشون همون کلش که پیدا میشه میفهمن که کدوم یکیه. بعضی حالا که من اینو شناختم، این یکی میاد هم چشمراتش کمی کوره، حالا اینمون اون یکی که دنبالش کرده اون کلا چشمراتش کوره از کوچیکی قال گرفته بودم، ولی اون این خیلی نرم بود. این همینطور نرمه که یعنی ما میبرم مسافرم میان سرش اونور باشه موقعیت باشه دستشون میگیرن خوب نگه میدارم. ما بعضی میگن اینطوری میکنه اینو چیخ میکشن مردا خانم، من میگن دستشون که طرف گاندون نروان، یعنی چوب دارم. اون خوب میشناسه سرده، اون یکی که نگاه کرده اون خیلی فضول بود، میشناسم تک تک شون. این رفتارشون هم میشناسی؟ بله. هر کدوم یه اخلاقی داره مثل آدما. بله هر یک اقدار داره. مثلا اینه که ما اگه ببینیم، این من خودم تنها هستم میام ولی مردم که بیان دیگه نمیاد بیرون. آقا چرا نمیاد؟ مثل دیشب امونه که آمده بودم گفتم که صدا شما را میشه نمیاد. باور میکنی آقا رئیس قبلا که جدید بودم با قمیص قرمز ترسیدن اصلا نیامدن، با نارنجی با چی. اون موقع که من آمده اگه دستت اینطور بلند کردی فوراً فریدن رفتن، میگی میترسه که بنده. اگه چوب بلند میکردی میگی سلاحه. اگر علب بود، علب اینطور بود که علب یعنی برق میخورد بالا رود، فوراً فریدن رفتن تو آب. صدای موبایل اصلا، یعنی اگر که مثلا سایه شب تو سایه میکنه فوراً میپریدن رفتن تو آب. من اونا همیشه با این لباس مشکی با من آموخته بودن، من همیشه قبلا با این لباس مشکی آمدم، یعنی با این رنگا. بعضی خانم‌ها چیز هستن میگن قمیصت عوض کن بعداً بیاید، یعنی با قمیص قرمز یعنی میترسن. یعنی هر یکیشون اخلاق داره. بله میشناسن تقریبا بیشترشون. یکی دارم بزرگ اندازه اینا هم بزرگه ولی اون بیچاره آرامه، یعنی میشناسن بیشترشون میشناسن. یعنی شما باور میکنید یکی پارسال بعد سال پهلو من آمده بود، بعد 1 سال 26 روز پشت سر هم بهش غذا دادم سیر نشد. بله نه میشناسم انشاءالله. آقای شجره این خاطرات بازدید کننده هاست که از سال 97 من میبینم که اینجا تاریخ قبل از اینم دارید؟ قبل از اون یک دفتر کوچکی بوده، اون اینقدر همین دفتر اینه، اونم یک کمی بوده قبل دفتر کوچکی دیگه که بعدا من آوردم دارم میشستم. خب من داشتم به این فکر میکردم که ببینید مثلا خود آقای شجره باعث شدن که مثلا تعداد زیادی، مثلا 2 تا دفتر شاید 500 نفر حداقل اومدن اینجا برای دیدن گاندوها و این علاقه به طبیعت و عشق به طبیعتی که شما داری باعث شده که خیلی از این آدما برن و افراد دیگر هم حتی دعوت بکنن به اومدن به این منطقه
اومدن به سیستان بلوچستان شما باعث شدی که رونق گردشگری حتی حفظ این گاندوها کار شما خیلی با ارزشه. من تبریک میگم به شما، خسته نباشید میگم، تشکر میکنم که زندگیتون رو وقف کردید برای گاندوها و نتیجهش رو هم داریم ما میبینیم. به نام کوه که نشانه ای ز قدرت اوست. سیستان و بلوچستان کتابی است که باید با سفر خوانده شود. بعضی از آدم‌ها عشق و زندگی می‌کنند و قطعاً ملک دینار عزیز یکی از آنهاست. عشق را جدای زندگی هدیه می‌دهد، نه تنها به انسان‌ها بلکه به حیات وحش. چه خوشحالم گاندوها حامی مانند او را دارند. این گلوش غذا گیر میکنه تو گلوش اینطور صدا میاد. جلوی خیلی غذا به دادن تو سیر میشه دیگه. مسافر دارن میان چی؟ بپسی جولی؟ بپس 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 بپس. تو خیلی غذا میخوای جولی؟ خیلی غذا دادم به جولی. ها؟ یکم نوازشش کنم دوباره. جولی؟ بپسی جولی؟ نره یا ماده؟ والا شناخته نمیشه. سنش رو دادن میتونید بگید؟ نه، این با همین سن سالگی با من آشنا شده. اگر میگن که یعنی مثلا پوزش باریک چیزه ولی رنگش کمی سیاه رنگه، یعنی نمیشه گفت. الان میره تو آب. بله خودش میره تو آب.